زندگی کن برای خودت. برای دیگران مهم نیست گریه های تو، درد های تو، مشکلی های تو. زندگی همین است. گاهی عاشق می شوی، می گویی درد سخت است. گاهی نزدیکانت را از دست می دهی، می گویی اینش درد سخت‌تر است. زندگی سر تا پا سخت دارد. تحمل کن. تو می توانی. صبر کن. می گویی مرا خدا دوست نداشت، مرا نشنید. ولی فراموش کردی که هیچ برگی به خواست خداوند نمی ریزد. خداوند به حساب آن نفرانی که اشک‌های تو را ریزاندند یک روز نه یک روز خواهد رسید. دنیایت را عوض کن. خیالاتت را عوض کن. وقتی عوض کردن آمد. خودت را در غصه ها غرق نکن. خودت را فریفته خیالات دروغت نکن. خودت را خودت فریب نکن. خودت را در خودت نگران. زندگی کن به خاطر اولاد، به خاطر خودت، به خاطر آینده‌ات. زندگی کن و زندگی را دوست دار. اشک ریختن زیبا است وقتی نفر باشد که اشک‌هایت را پاک کند. غصه خوردن زیبا است وقتی نفر باشد که هم دردت باشد. تنهایی را اختیار نکن. تنهایی از تو انسانی دیگر می سازد. وقتی خواب رفتی و سرت را در بالشت گذاشتی، خیالاتت را به هر سو نبر. شب از تو انسان دیگر می سازد. به وقت و ساعتش عمل کن. از همه مهمش وقت را از دست نده. زندگی کن. زندگی زیبا و شایسته. زندگی کن.